بین عطر قشنگ قرص ما دوباره غرق خواب به زور قرص خواب امام که نه ولی خدا رو میشه توش کشید این بار استراب و مشکلات رو دوش کشید هنوز نبرده خوابه یه زن تو تخت خوابه بری فکر و تصمیم فرد و سخت کاره میگی برای چی به پای کی تا کی بجنگم بشن فنای این نگاه سیر باز بخندم میخوای که هرچی هست و نیست یک جا بشکنی بری تو پنجره با دست بازو بپری بری و دورشی زرشی و نورشی ولی سیگار باز آرومت میکرد دقیقا اونجاست که خدات میاد پیشت میری تو اوجات گشاد میشه نیشت میشی پر از امید یه حس اعتماد به نفس میگی که میشه رفت یه حق و اعتقادی هست اسمش نمیدونم عقده‌ست یا چی دوست دارم پشتم باشی میخوای ببینیم تو نوبت باشی عقده‌ست یا چی کمد لباس میخوام عده اصول با کلاس میخوام 200-300 متر تراس میخوام نگم دیگه دختر بساس میخوام عقده‌ست اینا یا چی باغ ویلا با استخر حالا چی دیگه نشونم تک یا پاچین ببینی زیر پاشو تا هفته داشی آخر ما نگاد به امسا میکرم بالاخر باورات فقط خودم بام الان یکی تهران میشم باورام چیزی ره تو این شهر ندیدم جاش اندازه رویم قویم برای دویدن سریم اولویت هدفم دوری از بقیه است وقتی کمی تنهاییه دیگه وقت لشبازیم سر بالای ما واسه تو سر پایین پیاده گاز بده بینم چند تا میری شاید امروزه که کسی بیا که دل سوزه هر کاری کرده رو حس بوده تو دور از حس هی من میشم اسطوره که واسه این که بشه حیف زوده واسه این که بشم حیف زوده با تو هم که کل روزهای زندگی جای بوده یه زمستونه توی دلم و واسه یه خالی کردن عقده های توی دلم شعر خوبه آره شعر خوبه دوست دارم کلماتم رو تو بشکونه شماها اکثرتون این همین از غریبم من دور و برم یا گرگم یا خیلی احمد یه راه سا گذاشتم جلو پاک یا مثل من باش یا برو زیر خاک بعد مرگت میگن خاک مشاشغال خون بعد من میگن که قهرمان داستان مون یکم فکر کن به حرفا پر تر من نشده کل شبان پر غم مردم میخوام ما رو به خاطر حسمون مردم میخوام ما رو به خاطر فکرمون پس یکم فکر کن به حرفا پر تر من نشده کل شبان پر غم مردم میخوام ما رو به خاطر حسمون مردم میخوام ما رو به خاطر فکرمون مردم میخوام ما رو به خاطر فکرمون کسی حواسش به تو نیست دختر مادر که مرد پدرت رفت سمت هروئین مجبوری مثل شب و پا بدی به پلیس نا بری تو ماشینا و بزنی برو پلیس کسی حواسش به تو نیست پسر خرچ شیمیایی پدرت افتاده کردن تو رو میز قاضی دیدم نوشته پرونده کلته خفگی با دویت مشم به صبح کسی حواسش به تو نیست من میگردی دنبال یه لقمه حلال تو شرکت مواد غذایی فامیلتون جیبت خالی پول نیست وقت بین تو راضی بمون اگه اختلاسای شرکت رو بکنی میکنن راهی گور زن کنارت کار میکنه باقی روز خوشحالیم از این که بچه‌تون تو خونه خوابیده خوب کسی حواسش به تو نیست دیر من تو که خاطره ها تو میبری پیش من دایه ها تو گذاشتی برای بچه ها تو نوه ها تو وصیت نامه زیر سر کسی حواسش به تو نیست خدا نمیدونن مال و طلای دنیا رو سپردی دست شیطان بعضیا هرچی بدتر میشن ثروتمندتر میشن نمیدونن هم از کجا بدتر میشن ثروتمندتر